سلام برای کلگی خدا کنه که صحت سلامت باشین. Welcome back to my YouTube channel. For those of you who are new, my name is Mina, and for today's video we'll be doing this eye look, and it's kind of like a summer pop of a color tutorial. یک چند روز پیش یک ویدیو جور کردم درباره فاندیشن خود، چطور من فاندیشن خود میانم، my eyebrows. ایسون وقت کدگی هسته ایسون میکنیم. باز من اینی آیشادو پالت استفاده میکنم. اینی رنگ اول استفاده کنم، رنگی کمزار نارنجی هسته. قدنزی برسی، قدنزی برس. میگم قدنزی برسی. Wow. Is it focusing? قدنزی برس. اما رنگ پیشرک ده بلند زدیم و را باز انتری ده تا میلیم. I'll go with this brush. اینی برس استفاده میکنیم. اینی رنگ میگیریم. دوستان ما برسه که پیشتر استفاده کردیم. دتایش ما خیلی میرم هر دفعه استفاده میکنم. So just know whenever I'm using this is I'm applying the bottom one. قدم زور رنگ نارنجی کم زره. تمام. بازی امی رنگ پاس قدم زی برس. ده پیشی ده اینجا چشم خونم. برسی ریزه رو میگیریم. قدم زیران این زیران اینجاش تاریک تر میکنم. قدم زی برس فاندیشن خود استفاده میکنم که ما کمی دیگه هم دتای چشم. اول اینی رنگ استفاده میکنم. دنیزی برس. نشان از این خاطرش مسکری که این زریر کمک میکنه که ما کم بگیره. So yes. بازم رنگ کم زرده تام میلیم. Next, I'm gonna use this color. امور اینی رنگ استفاده میکنم، رنگ سوز انتری بالسی هسته. باز اینی رنگ اول که استفاده کردیم، اینی رنگ اوله. Liquid liner. اینی رنگ آبی هست. Blue eyeliner. That is it for today's video, and I hope that you guys like this eye tutorial. And yeah, اگر این ویدیو خوش اومد باشه لایک کنین, and subscribe down bottom. Don't forget that. Bye.